حرکت زیبا و آسان. نوشته ابوتراب خسروی. خوانش مهدی محجوب. شاکی اصلی در این واقعه مادر سیروس میم بود که در دادخواستش میگوید پسرم از بچگی قدر اسباب و وسایلش را نمیدانست. همیشه چیزهایش را جا میگذاشت و ما را به دردسر میانداخت و ما مجبور میشدیم مثل حالا به دنبال وسایل گم شده‌اش بگردیم. ایشان در شرح جزئیات آن واقعه اظهار داشتند که آن شب سیروس روی تخت خوابش به خواب رفته بود و وقتی او دیده پنجره باز است و باد خنکی می آید و ممکن است سرما بخورد، خواسته پتویی رویش بیاندازد. یکی از پاهای سیروس را سر جایش نمی بیند. بر سرش فریاد می زند پایت را چه کرده ای؟ سیروس میم از خواب بیدار شده و نیمخیز می شود و او ادامه می دهد که تو همیشه باعث دردسر شده ای. چرا از وسایلت نگهداری نمی کنی؟ سیروس میم می گوید چرا اینقدر عصبانی هستی؟ مگر چه خبر شده؟ و وقتی نگاه مادرش را به جای خالی پایش می بیند می گوید موضوع آنقدر هم مهم نیست و او از زمان بچگی با این عضو نابکار اختلاف داشته و در واقع علت اصلی انحرافاتش او بوده و سالها به این فکر می‌کرده که راهی پیدا کند که از دستش خلاص شود و حالا در غیابش احساس آرامش می‌کند و نباید مادر مهربانش به خاطر یک چیز بی‌قابلیت عصبانی شود و او بر سر سیروس فریاد می‌کشد که آیا یک پا چیز بی‌قابلیتی است؟ اگر می‌گویی بد راه بود می‌توانستی مهارش را به دست بگیری که کجا برود کجا نرود، نه اینکه ولش کنی تا تو را به هر جا که میخواهد بکشاند و ادامه میدهد که حالا باید به دنبالش بگردیم و پیدایش کنیم. حتی اگر پیدایش نکنیم باید جانشینی برای او پیدا کنیم، هرچند که هیچ پایی جای پای اصلی را نمیگیرد چون که کاملا با تن آدم جفت و جور نمیشود. داشتن یک پای نامناسب به مراتب از داشتن یک کفش نامناسب بدتر است. کفش نامناسب را می شود از پا درآورد و به جایی پرتاب کرد، ولی اگر پای نامناسب به جایی پرتاب شود ممکن است آن پای دیگر نتواند وزن را تحمل کند و بدن را با سر به زمین بکوبد، به خصوص تو که مهارتی در لیلی کردن نداری. وقتی که ستوان سینا از سیروس میم در مورد این واقعه توضیح خواست و علت سوء تفاهم با آن عضو مسروقه را پرسیده، سیروس میم گفت که آن عضو بی توجه به دستوراتش او را به مکانهای ممنوعه می برده که در حال حاضر از این بابت مشکل ندارد و به همین دلیل از سارق شاکی نیست. مضافاً اینکه چون او آدم خوشقلبی است نمیخواهد اسباب زحمت او را فراهم کند. شاید پای سابقش در کنار آن مرد احساس خوشبختی می کند و آن مرد هم با او تفاهم بیشتری داشته باشد. ولی ستوان سینا اصرار بر تعقیب موضوع و کشف آن شیء مسروقه را داشت و معتقد بود که این واقعه ممکن است باعث شیوع سرقت‌های از این قبیل گردد که در آن صورت حتی اگر توان نیروهای انتظامی 10 برابر نیروی فعلی گردد قادر به حراست از اموال عمومی نخواهد بود. ولی سیروس میم در شرح دلایل عدم شکایتش اظهار داشته که سالهاست به این نتیجه رسیده که او علاوه بر آن عضو با اعضای دیگر هم سوء تفاهم دارد و میگوید اصولاً اعضای قرینه عبارتند از عضوی که کاملاً در خدمت آدمی است و عضوی دیگر که همیشه سرکش و نافرمان است و علت همه مشکلات رفتاری را نتیجه اصل ثنویت اعضا در خلقت می‌داند که باعث اختلال و عدم هماهنگی در اعمال آدمی می‌گردد. چنانکه این یک تجربه عمومی است که گاهی گوش‌های ما 2 صدای متفاوت را از ایجاد یک صدا می‌شنوند یا آنکه چشم‌ها 2 صورت متناقض از یک شیء را می‌بینند، مثلا چشمی صورتی زیبا می‌بیند و چشمی دیگر زشت و کریه، یا اینکه دست‌ها کارهای متناقضی را انجام می‌دهند. دستی به یک طرف صورتی سیلی می‌زند و دستی طرف دیگر را نوازش می‌کند، یا اینکه در مهلکه‌ای پایی می‌خواهد بگریزد و پای دیگر اصرار بر ایستادن دارد.
که معمولاً این تعارضات همه چیزی جز تناقض رفتار اعضا نیست و این معلول ثنویت اعضاست ولا غیر. من باب اثبات این ادعا مشاهده می‌نماییم که در هر کجا که ثنویت اعضا نقض شده نتیجه درخشان داشته است، چنانکه در معماری اعضای مفرد بدن امثال دهان، زبان، سر و غیره این مشکلات مشاهده نمی‌گردد. بنابراین انسان معاصر در حال عقوبت این اشتباه در خلقت است. ستوان سینا در تحقیقاتش از سیروس میم پرسیده است که در کجا این سرقت صورت گرفته و آیا او فرد مظنونی را با مشخصات احتمالی در آن حوالی رویت کرده یا خیر، چنانکه رویت شده در چه ساعتی بوده و سیروس میم اظهار می‌دارد که حدود ساعت 2 بعد از ظهر به کوهستان حاشیه شهر رفته و در دامنه کوه شروع به گردش می‌کند. مرد یکپایی را می‌بیند که بر معبر پلکانی کوه با چالاکی لیلی می‌کرده و بالا می‌رفته. از چابکی او مبهوت می‌شود و این را دلیل بر صحت نظرش درباره ثنویت اعضا می‌داند و در دفتر یادداشتش می‌نویسد که یکی از پاها اضافی بوده و ثنویت اعضا به حرکت زیبا و آسان انسان لطمه زده است و اصولاً جسم میبایستی از قرینگی مزاحم اعضا نجات یابد. ستوان سینا در زهر ورقه بازجویی می‌نویسد که بنابراین سارق به کوهنوردی علاقه دارد و این میتواند نشانه مشخصی برای شناسایی باشد، ولی سیروس میم میگوید در این ماجرا سرقتی وجود ندارد. آنچه اتفاق افتاده نتیجه توافقی سه جانبه بوده است و اضافه می‌کند که این جانب به دنبال راهی بودم که از شر این عضو نافرمان نجات یابم. ایشان هم مدت‌ها بود که قصد داشتند که دیگر بار سنگین مرا بر دوش نکشند و اما آن مرد یکپا هم اجالتاً به چنین عضوی احتیاج داشت، چنانکه آن روز روی صخره‌ای نشسته بوده که آن مرد سر می‌رسد. کوله پشتی بر پشت داشته و بر تنها پایش ایستاده بوده. به او میگوید اجازه می‌دهید کنارتان بنشینم؟ سیروس میم اظهار می‌دارد که خواهش می‌کنم و همانجا روی آن صخره پلک‌ها را بر هم می‌گذارد و می‌خوابد، ولی در واقع خواب نبوده است. در همان حال صدای نجوای آن عضو خطاکار را می‌شنود که به مرد می‌گوید که به کوهنوردی علاقه دارد و آرزو دارد که در اوقات فراغت به این ورزش بپردازد. مرد هم می‌گوید چقدر خوب، کاش همسفر علاقه‌مندی چون شما داشتم. عضو خطاکار می‌گوید اگر به او کمک کند تا از شر این ابله راحت شود همیشه پا به پای او خواهد آمد. سیروس میم میگوید که دیگر صدایی از آنها نشنیده است و فقط صدای تنفس تند آنها را در سکوت کوهستان میشنیده و سایه مرد را از پشت پلک‌های بسته‌اش میدیده که روی تن او خم شده و او به خواب رفته است. سیروس میم میگوید وقتی از خواب بیدار شده آن مرد را فراموش کرده بوده. بر خلأ پای غایبش می‌ایستد که بر زمین می‌خورد. شادمان می‌شود و بر پای دیگرش می‌ایستد. هوا تاریک بوده. لیله می‌کند و از معبر پلکانی دامنه کوه پایین می‌آید و به خانه می‌رود. ستوان سینا در زهر بازجویی می‌نویسد که سارق و شیء مسروقه و همچنین شخص مسروق العضو با یکدیگر به تفاهم رسیدند و در نامه‌ای به اطلاع مقامات مافوق می‌رساند که اخیراً سرقتی در هنگام خواب صورت گرفته که لازم است به اطلاع افکار عمومی برسد که در هنگام خواب یا مستی و نشگی ممکن است سارقین فرصت را غنیمت دانسته و اشیاء حیاتی را به سرقت ببرند. پیشنهاد می شود که اعلام گردد در این قبیل موارد افراد نباید اعضای خود را بدون مسئولیت در هر جا رها کنند. همونقدر که ممکن است کیف یا کلاهی به یغما رود، امکان دارد صورت یا دست یا پا و یا اسباب و وسایل دیگر به سرقت رود. بنابراین اشخاص باید قدر اعضای وجودشان را دانسته و ترتیبی اتخاذ کنند که در هنگام خواب یا مستی و نشگی از آنها مواظبت کنند. البته امکان ندارد که خود فرد در این مواقع از اعضای خود پاسداری کند.
لکن میبایستی در این اوقات افراد مأموران صدیقی را برای این مواقع به کار بگمانند. ستوان سینا تصریح می‌کند که البته در بعضی موارد ممکن است هدف اصلا سرقت نبوده باشد، مثلا عضو بی‌صاحبی در جایی مانده و به نظر بیاید که وسیله‌ای اضافی است که بی‌صاحب مانده و شخص نیازمندی بدون قصد جرم آن را برداشته و مورد استفاده قرار دهد. در این صورت قضیه از شکل وقوع یک جرم تغییر کرده و باید تابع نظر کارشناسی بود. ستوان سینا درباره این واقعه در زهر بازجویی نوشته است: چنانکه در این واقعه عضو مسروقه با سارق فرضی مساعدت نداشته، میتوانسته قدم از قدم بر ندارد. در اینجا باید ذکر گردد که همانقدر که سیروس میم نسبت به فقدان آن عضو شادمان بود، مادرش چاره‌جویی میکرد و چنانکه خوانندگان عزیز استحضار دارند، جایگزینی چنین اعضایی در این شرایط دشوار است. لکن مادر سیروس میم عضو سرگردانی را برای جانشینی عضو غایب سیروس میم یافته بود که رضایت کامل خود را برای جایگزینی اظهار داشته و خود به منزل سیروس میم آمده بود. پای زنانه زیبایی بود با پاشنه و انگشتان ظریف و کشاله‌هایی همچون عاج. وقتی سیروس میم با او ملاقات کرد از او تشکر کرد، ولی خیلی خصوصی به مادرش گفت که به دلایلی نمیتواند از آن استفاده کند و در توضیح دلایلش شرح داد که اولا آن عضو مثل عضو موجودش از یک نوع بوده و قرینه نیست و پیش بینی کرد که در صورت استفاده از آن به علت هماهنگی انحناهای طبیعی پاها که همسو میباشند سمت حرکت به یک جهت تمایل پیدا میکند و در رسیدن به مقصد مشکل ایجاد میگردد. سیروس میم مدعی بود که میتواند با یک محاسبه ریاضی ثابت کند که با این عضو جدید هرگز به مقصد نخواهد رسید. ولی مادر سیروس میم اصرار داشت که او میتواند با کمی دقت و سماجت در تصحیح انحراف مسیر با کمی فاصله حدوداً به حوالی مقصد برسد. سیروس میم ضمن رد این پیشنهاد دلایل دیگری آورد که منطقی به نظر میرسد، از جمله آنکه با شناختی که از خصوصیات روحی عضو موجودش دارد که کمی نظرباز بوده و پای عاریتی نیز زیبا و هوس‌انگیز است، حتما باعث مشکلات عدیده‌ای خواهد گردید که طرح آنها از نظر اخلاقی صحیح نیست. بنابراین سیروس میم همچنان اصرار بر حرکت با همان یک پای موجودش داشت، ولی ستوان سینا اعتقاد داشت که با کشف و استرداد عضو مسروقه سوء تفاهمات حل خواهد گردید و سیروس میم با آن عضو مرجوعی به توافق خواهد رسید. ستوان سینا با خوشبینی این اظهارات را بر زبان می آورد. ظاهراً ماموران آگاهی در عرض چند روز متوالیاً شخص مظنونی را در مناطق کوهستانی مشاهده می کنند که با اشتیاق از صخره‌ها بالا می رود. این مشاهدات هر روز به عرض ستوان سینا می رسید و او هر روز تعداد ماموران را در حوالی منطقه مورد نظر افزایش می داد، تا اینکه روز پنجشنبه شخص مذکور در حالی بر روی قله کوه محاصره گردید که در حال ثبت تاریخ صعودش بر روی تخت سنگی بود. توجهی به حضور ماموران بر قله نمی کند. ستوان سینا با اسلحه کمری به سوی او نشانه می رود و می گوید که همین حالا عضو مسروقه را تحویل بده و روی نشیمنگاهت بنشین. سارق خود را به نفهمی می زند. ستوان سینا می گوید به نام قانون از این لحظه مجاز نیستی که حتی یک ثانیه روی پایی که متعلق به تو نیست بایستی. سارق به دامنه کوه نگاه می کند. می گوید من فقط به او کمک کردم تا کوهنوردی کند و پای مسروقه را تحویل می دهد. و لیلی می کند و دوشادوش ماموران از صخره‌ها پایین می آید. سیروس میم هم که با اصرار ستوان سینا برای شناسایی آمده بود، می گوید که دیگر به آن پا احتیاج ندارد و این تجربه خوبی است که همه انسان‌ها اعضای زوجی خود را تعدیل کنند، بر یک پا بایستند و گوش و چشم و دست اضافی خود را از خود جدا کرده و به نیازمندان ببخشند، یا اینکه به جای دور پرتاب کنند تا با یک گوش فقط یک صدا را بشنوند و با یک چشم فقط یک واقعه را ببینند و تنها یک دست داشته باشند.
پایان.